این یکی از تصاویر مهم ثبت شده در تاریخ انقلابه. آیت الله خمینی بعد از 14 سال تبعید تو روز 12 بهمن 57 به ایران برمیگشت و صندلی کنار رهبر انقلاب به صادق قطبزاده رسید. این هم عکس دیگه ای از قطبزاده 4 سال بعد، یعنی تو سال 1361. به جای چهره همیشه از ته تراشیدش، قطبزاده با ریش انبوهش تو سن 47 سالگی عبوس و خسته به نظر میرسه. اون در دسته کسانی بود که مسیر رهبری آیت الله خمینی رو تو ایران هموار کردن. اولین حکم رو از نخست وزیر دولت موقت انقلاب برای سرپرستی رادیو و تلویزیون ملی ایران گرفته بود و مدتی هم وزیر امور خارجه بود. اون حتی به ذهنش هم خطور نمی کرد که چند سال بعدتر گروهی بر علیه شعار بدن: جماران، گلباران، قطبزاده، تیرباران. چطور شد که ناگهان ورق برگشت و فرزند انقلاب یعنی قطبزاده به اتهام توطئه علیه حکومت جمهوری اسلامی و توطئه برای ترور بنیانگذار انقلاب اعدام شد؟ قبل از شروع از پایین همین ویدیو عضو کانال ما بشید و با زدن دکمه زنگوله کنارش قبل از همه از ویدیوهای جدیدمون مطلع بشید. صادق همه عمرش رو برای انقلاب تلاش کرده بود. از خیلی سال قبل از دوره نوجوانیش فعال بود. متولد اسفند 1314 بود. پدرش تاجر چوب ثروتمندی بود و یه برادر و یه خواهر داشت. تحصیلات مقدماتی رو تو مدرسه دارالفنون گذروند و دوره نوجوانیش همزمان با دوره نخست وزیری محمد مصدق بود و در زمان واقعه 28 مرداد صادق به گروه حامیان مصدق پیوست. اون تو سالهای بعد از واقعه 28 مرداد یکی دو باری برای مدتی کوتاه دستگیر و بازداشت شد و تو سال 1337 پدرش از ترس ساواک اونو برای ادامه تحصیل به آمریکا فرستاد. وقتی که توی آمریکا دانشجوی دانشگاه جورجتاون واشنگتن بود، تو مهمونی سفارت ایران به اردشیر زاهدی که سفیر ایران در آمریکا بود سیلی زد و این کار اسمش رو سر زبون انداخت. پس از این اتفاق از آمریکا اخراج شد و بعد از مدتی سرگردونی ساکن کانادا شد. رونده شدن از آمریکا برای قطبزاده توفیق اجباری بود. اون فعالیت‌هاش رو توی اروپا و خاورمیانه به شکل گسترده تری ادامه داد. صادق از قبل با دو فعال دانشجویی در آمریکا یعنی ابراهیم یزدی و مصطفی چمران دوست بود و با هم شاخه خارج از کشور نهضت آزادی رو شکل دادن. بعد از لغو اقامتش در آمریکا به الجزایر، مصر، سوریه و عراق رفت و تو عراق با آیت الله خمینی تو سال 1342 دیدار کرد. خودش بعدها در مورد آیت الله خمینی گفته: در اولین برخورد با ایشون احساس کردم مرادی که سالهای سال به دنبالش میگشتم جلومه. من از مرگ در راه ایشون ذره‌ای با ندارم. توی این سالا صادق ارتباط نزدیکی با سید موسی صدر رهبر شیعیان لبنان پیدا کرد و از طریق صدر با خیلی ها آشنا شده بود. اون با یاسر عرفات و رفعت اسد برادر حافظ اسد رهبر حزب بعث سوریه هم در ارتباط بود و تونسته بود با کمک سید موسی صدر گذرنامه سیاسی سوریه رو بگیره و با این گذرنامه میتونست آزادانه به همه کشورهای عربی سفر کنه. قطبزاده بعد از تبعید آیت الله خمینی به ترکیه اولین دانشجویی بود که به ملاقاتش رفت و از معتمدینش شد و خودش رو مقلد آقای خمینی معرفی میکرد. صادق در سال 1348 از دانشگاه نوتردام کانادا فارغ التحصیل شد و با گذرنامه سوریه‌ایش در پاریس ساکن شد و اونجا به عنوان خبرنگار یک روزنامه سوریه‌ای مشغول به کار شد که البته پوششی برای انجام حرکت‌های انقلابیش بود. سال 1355 قطبزاده یک بار توی پاریس از ترور منتسب به ساواک جون سالم به در برد و ماجرای این ترور رو به رسانه ها کشوند.
اون از قبل با یه روزنامه‌نگار و نقاش ارمنی آشنا بود که از نظر مالی وضع خوبی نداشت. اونطور که این روزنامه‌نگار گفته ساواک ازش میخواد تا به پاریس بره و در مقابل دریافت پول قطبزاده رو از بین ببره. ولی روزنامه‌نگار ارمنی قبل از انجام این کار نقشه رو به قطبزاده لو میده. در زمان ورود آیت الله خمینی به پاریس، قطبزاده امکانات لازم برای اقامت آقای خمینی و همراهانش رو توی فرانسه فراهم کرد. اول اونا رو به خونه احمد غضنفرپور، پزشک و سیاستمدار ایرانی برد و بعد هم باغ نوفل و شاتو رو براشون اجاره کرد و تو مدت زمانی هم که آیت الله خمینی در فرانسه بود، قطبزاده از مشاوران خمینی بود. در نهایت روز 12 بهمن 57 صندلی کنار آیت الله خمینی به قطبزاده رسید و بعد از 20 سال دوری به ایران برگشت. اون بعد از پیروزی انقلاب عضو شورای انقلاب بود و در زمان روی کار اومدن دولت موقت مدیرعامل سازمان رادیو تلویزیون ملی ایران و بعد از اون وزیر امور خارجه ایران شد. قطبزاده توی این دوره به یکی از مشهورترین سیاستمداران ایرانی تبدیل شد که هر روز تصویرش توی رسانه‌های خارجی منتشر می‌شد. اون تو اولین دوره انتخابات ریاست جمهوری تو سال 58 شرکت کرد، ولی با رأی بسیار کم عرصه رو به بنی صدر واگذار کرد و کنار کشید و بعد از این زمان کم کم متوجه شد که در حال کنار گذاشته شدن از بدنه قدرته، تا اینکه تو آبان 59 حضورش توی مناظره تلویزیونی خبرساز شد. قطبزاده تو برنامه‌ای به اسم بحث آزاد از عملکرد رادیو تلویزیون و شرایط کشور انتقاد کرد و بعد از این انتقادات به دستور اسدالله لاجوردی بازداشت شد. این بازداشت سر و صدای زیادی به پا کرد و در نهایت قطبزاده با اعتراض مردم و بازاریان و با وساطت تعدادی از نمایندگان مجلس و نیروهای انقلابی بعد از چند روز آزاد شد. کارول جروم، نامزد قطبزاده، در خاطرات خود ادعا کرده که بعد از آزادی از زندان دوستان قطبزاده ازش خواستن که از ایران خارج بشه و اون در پاسخ گفته بود این انقلاب کابوسی بود که من برای این ملت رقم زدم. من مقصر هستم، میمانم و با سرنوشتم روبرو میشم. انگار که قطبزاده به همون اندازه‌ای که شیفته آیت الله خمینی شده بود، به گفته خودش همون قدر از تغییر شکل انقلاب سرخورده شده بود و به گفته احمد سلامتیان فعال سیاسی ایران، قطبزاده دیگه ابایی نداشت که تو مجالس خصوصی و غیر خصوصی بگه که انقلاب ما رو از ما دزدیدن. آخرای خرداد ماه سال 1360 درگیری و کشمکش بین حزب جمهوری اسلامی از یک طرف و بنی صدر، مجاهدین خلق و خیلی از گروه‌های منتقد از طرف دیگه به شدت بالا گرفت. بنی صدر از کشور خارج شد و هزاران نفر بازداشت و یا اعدام شدند. عده زیادی از حامیان حکومت ترور شدند و فضای سیاسی کشور شدیداً ملتهب شد. ولی قطبزاده هنوز هم توی این فضا رفت و آمدهایی داشت و مخالفت‌هایی می‌کرد. مدت کمی بعد قطبزاده دوباره دستگیر شد، ولی این بار خبری از اعتراض و وساطت برای آزادیش نبود. تو روز 17 فروردین ماه سال 1361 خبر دستگیری قطبزاده به جرم تلاش برای کودتا علیه جمهوری اسلامی و ترور آیت الله خمینی به تیتر روزنامه‌ها و رسانه‌ها بدل شد. قطبزاده متهم شد که با ریختن مواد منفجره در چاهی توی نزدیکی منزل آقای خمینی قصد داشته اون رو ترور کنه. بعدش توی مناظره تلویزیونی شرکت کرد و ضمن اعتراف به این قضیه پای آیت الله شریعت مداری رو هم به پرونده کشوند. نورالدین کیانوری، دبیر اول کمیته مرکزی حزب توده، در رابطه با دستگیری قطبزاده گفته ما از قصد توطئه قطبزاده آگاه شدیم. بنابراین 2 نفر از افسران حزب، سرهنگ عطاریان و سرهنگ کبیری رو در ستاد کودتا نفوذ دادیم و اخبار رو به طور منظم به آقایان خامنه‌ای و رفسنجانی میرساندیم تا درست در حالی که تنها چند ساعت به شروع کودتا مونده بود،
قطب‌زاده رو دستگیر کردیم. در جریان این اتفاق شریعت مداری خلل باز شد و گفته شده که ریشهری بعد از 11 بار ملاقات با آیت الله خمینی موفق شده رضایتش رو برای اعدام قطب‌زاده بگیره و در نهایت صادق قطب‌زاده تو روز 24 شهریور ماه سال 1361 به حکم محمد مهدی ریشهری در زندان وین اعدام شد. قطب‌زاده توی گورستان ابن بابوی تهران بین قبر پدر و مادرش به خاک سپرده شد و برای قبرش اجازه نصب سنگ قبر داده نشد. البته نکته جالب ماجرا اینجاست. دو نظامی که گزارش کودتای قطب‌زاده رو میرسونن تو اسفند ماه سال 62 به جرم عضویت در حزب توده و با حکم خود ریشهری اعدام میشن. مرسی از این که تا این لحظه همراه ما بودید. لطفاً نظراتتون رو پایین همین صفحه با ما به اشتراک بگذارید. راستی اگه هنوز عضو کانال ما نشدید خوشحال میشیم با عضویتتون از ما و فعالیت هامون حمایت کنید.